دوستان عزیز، لطفاً این کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو فشار بدین تا از پست های جدیدی که در کانال قرار داده میشه سریعتر مطلع بشید. و لطفاً لینک این پست رو برای دوستانتون هم بفرستید تا دیگران هم از این آموزش بهره مند بشن. براتون آرزوی بهترین ها دارم.